فکر میکنم یکی از اون صفت‌های آدمی. بنابراین من فکر کردم باشد یک قهرمان غیرعادی که با صفت مهربانی که گویم در مسافه چند کیلومتر اگر همین مرد مهربان شده باشد او دردی همون جاندار رو حس کرده باید با او رفته نجات دهد و میتواند با حیوانات و حشرات گپ زند، ملاقات کند. تاجیکستان است، نامش جهانگیر است، کودک است با کسلی اوتیسم و پدر مادر میگذارن از دنیا، با بیبیش میموند و بیبیش هم از دنیا میگذارد و این صغیره میموند. خودش گویم که در همینجا میمونه با خویش‌های خود، ولی امریکایی‌ها اون رو به پسرخانه میگیرن و به امریکا میبرن. همه مهمش همین است که مرد مهربان مهربانی رو به کودکان می‌آموزاند و تربیت میکند که مهربانی نسبت همه جاندارها، نسبت آدمیزاد، نسبت به همه مهم است.